سلام دوستای عزیزم. گمج کباب یکی از غذاهای مجلسی و خوشمزه است که اصالتاً متعلق به استان گیلانه. اسم این غذا از یک نوع دیگ گلی محلی گرفته شده که در زبان گیلکی با نام گمج شناخته شده. دل تابه یا گمج مقداری روغن بریزید و روی حرارت بذارید. یه دونه پیاز رو ریز خرد کنید و با روغن تفت بدید تا سبک بشه. نیم کیلو گوشت گوساله یا گوسفندی به پیاز اضافه کنید و تفت بدید تا تغییر رنگ بده. زردچوبه و فلفل بزنید و کمی تفت بدید. یک قاشق غذاخوری رو به گوجه اضافه کنید و تفت بدید تا رنگ باز کنه. به اندازه یک فنجان سبزی تازه ریز خرد شده که شامل تره، جعفری، گشنیز و چوچاقه اضافه کنید. اگر چوچاق در دسترس نداشتید حذف کنید. کمی تفت بدید. به اندازه یک فنجان گردوی آسیاب شده اضافه کنید و تفت بدید تا خامی گردو گرفته شه. 2 قاشق غذاخوری رو به انار بریزید. کمی تفت بدید. گمج به یک نوع ظرف سفالی میگن که غذا رو آروم میپزه و طعمی عالی بهش میده. 1 لیوان آب جوش بریزید و مواد رو به هم بزنید. در گمج رو بذارید به مدت 2 ساعت با حرارت کم بپزید. بعد از 2 ساعت نمک و گلپر بزنید. گمج کباب باید کاملا غلیظ باشه و آبکی نباشه. در گمج رو بذارید و 15 دقیقه دیگه برای پخت بهش زمان بدید. گمج باعث میشه غذا با حرارت ملایمی پخته و لعاب بیشتری بده. اگر دلتون یه غذای خوشمزه با طعم متفاوت میخواد، حتما گمج کباب رو امتحان کنید. نوش جان.